سلام عرض می کنم خدمت شما دوستای عزیز و گل، خوش اومدید به این قسمت از ویدیو. بچه ها، اونقدر اطلاعات این ویدیو بالاست که راجع به حالا باجه رفع نقص سنجش، راجع به ویرایش اطلاعاتی که داریم، راجع به کارت ورود به جلسه، دیگه چی بود، راجع به آزمون عملی هنر و آزمون عملی در واقع تربیت بدنی، همه اینا رو میخوایم توی این ویدیو بگیم. سعی میکنم کوتاهش کنم، زیاد طولانی نشه که شما خیلی راحت تر بتونید اطلاعات رو به دست بیارید. بچه، اولین موردی که میخوام بگم در رابطه با اطلاعات مربوط به آزمون عملی هنر هستش که گفته شده، من دقیقا از روی متن براتون میخونم، گفته داوطلب بعد از خرید کارت اعتباری باید نسبت به اعلام علاقمندی توی این سامانه اقدام بکنه. خب گفته داوطلبای گروه آزمایشی هنر در صورت علاقمندی به رشته های پذیرش با آزمون مندرج در جدول اعلام شده به منظور شرکت در آزمون عملی باید نسبت به انتخاب حد اکثر دو مجموعه از رشته های تحصیلی جدول زیر موارد 2 تا 4 از یک شنبه 11 تیر تا شنبه 17 تیر 1402 از طریق سامانه آزمون سراسری اقدام بکنن. اینو تو سنجش میتونی بری بخونی و جدول رو ببینی و سایت رو ببینی که داوطلبایی که علاقه من به شرکت در آزمون عملی دوتا مجموعه که مجموعاً 810 هزار تومن باید پول بدید هستن، کسایی که علاقه مندن میتونن برن و شرکت بکنن. داوطلبای مجاز به شرکت در آزمون عملی گفته داوطلبانی مجاز به شرکت در آزمون عملی خواهم بود که اولا نسبت به پرداخت هزینه برگزاری آزمون عملی در بازه زمانی اعلام شده و اعلام علاقمندی به یه رشته یا رشته اقدام کرده و ثانیاً در جلسه آزمون گروه آزمایشی هنر که در بعد از ظهر روز چهارشنبه 14 تیر 1402 برگزار می شود حاضر باشند. یعنی کنکور رو حتما باید شرکت کنید. این از این. اطلاعات مربوط به آزمون عملی تربیت بدنی چی میگه؟ میگه آزمون عملی رشته علوم ورزشی و آموزش تربیت بدنی از تاریخ 28 تیر تا 31 تیر 1402 برگزار میشه. لازمه برای اطلاع از جزئیات بیشتر به اطلاعیه‌ای که در روز دوشنبه 26 تیر 1402 در درگاه اطلاع رسانی این سازمان منتشر خواهد شد مراجعه کنند. یعنی باید بری سایت سنجش رو چک کنی. بعد طبق معمول گفته که اول باید هزینه رو پرداخت بکنی، بعدن چه داوطلبای مجازن اونایی که اول هزینه پرداخت کنن و مورد بعدی این که سر کنکور حاضر باشن. حالا علوم ریاضی، علوم انسانی و علوم تجربی، ما کنکورهای شناور رو متاسفانه نداریم، یعنی کنکور زبان یا کنکور هنر نداریم که بتونید با استفاده از اونا برید وارد حالا آزمون عملی تربیت بدنی بشید. مورد بعدی، بچه ها همونطور که میدونید ما یه سری اطلاعات رو میتونیم ویرایش بکنیم که روز سه‌شنبه 13 تیر میتونن به واحد رفع نقص حوزه خودشون مراجعه بکنن. این برای یک قسمت. اگه مشکل سهمیه دارید، فقط مشکل سهمیه، فقط اگه مشکل سهمیه دارید میتونید سه‌شنبه 13 تیر صبح از ساعت 8:30 تا 12 و بعد از ظهر از ساعت 14 تا 18 به نماینده سازمان سنجش مستقر در واحد رفع نقص حوزه مربوطه مراجعه کنند که شما میتونید حالا این واحد باجه رفع نقص رو توی سایت سازمان سنجش ببینید. و بچه اگه مغایرت دارید توی جنسیت یا خدای نکرده معلولیتی چیزی دارید که تایید نشده، میتونید اینها رو ببرید با جای رفع نقص و اونجا براتون درست بکنن، یا شماره داوطلبیتون ناخوانا هستش حتی توی سایت. برای معدل و سایر موارد دیگه شما همون توی سایت میتونید ترمیمش بزنی و ویرایشش بزنی که چطوری هستش و این که شما میتونی همه معدل هاتو اوکی بکنی و ویرایش بکنی طبق گفته خودشون. حالا باید ببینیم که چطوری میشه، چون در واقع بچه شما هفته بعد که چه عرض کنم 3-4 روز آینده دیگه باید بررسی خودتون رو در رابطه با
ویرایش انجام بدید و اگر مشکلی داره حتما حتما اوکی کنید. اما بچه ها، خبر بعدی در رابطه با امتحان نهایی است. گفته شده که نتایج امتحان نهایی رو از مدرسه پیگیری کنید، به خاطر اینکه سایت آموزش پرورش به شدت باگ خورده، اصلا چیزی رو نمایش نمیده یا اشتباه نمایش میده، که شما میتونید برید و پیگیری بکنید از مدرسه و 3 روز فرصت اعتراض هستش. پس حواستون باشه، داوطلب از 10 تیر به مدرسه مراجعه کنن، از 10 تیر ماه. این بوده از اخبار امروز و امیدوارم که رضایت داشته باشید. لایک و سابسکرایبتون نره. پیس آوت.